بینندگان گرامی تلویزیون حزب کمونیست ایران، درودهای گرم و صمیمانه مرا پذیرا باشید. در یکی دیگر از ویژه برنامه‌هایی که مختص به خیزش سراسری مردم ایران بر علیه نظام جنایتکار جمهوری اسلامی در طی 100 روز گذشته ما به شکل لایو و زنده خدمتون برگزار کردیم، امشب هم با یکی دیگر از این ویژه برنامه‌ها در خدمت شما عزیزان هستیم. همچنین مهمان بسیار ارجمندی را در این برنامه دعوت نمودیم تا در مورد موضوع زندانیان سیاسی، اعدام‌ها و مقوله تجاوز و همچنین موضوع کفالت سیاسی بیشتر بحث کنیم. لذا دعوت می‌کنم از خانم مینا احدی، فعال سیاسی و همچنین فعال حوزه زنان از کشور آلمان. خانم مینا احدی، خیلی خوش آمدید به برنامه امشب. خیلی ممنون. من سلام عرض می‌کنم حضور شما و بینندگان برنامه‌تون. سپاسگزارم. ما هم خیلی خوشحالیم شما را در این برنامه می‌بینیم. پس بدون مقدمه، چون موضوع مفصله، میرم سر اصل موضوع. میخوام پرسش را از اینجا آغاز کنیم که شما به عنوان یک فعال سیاسی که دنبال می‌کنید این مقوله بازداشت‌های اخیر را، طبق روایت‌های رژیم ارائه میده کمتر از 10,000 نفر، یعنی حتی کمتر از 5,000 نفر رو هم بعضی جاها عنوان میکنن. اما بعضی از نهادهای حقوق بشری میگن در طی این 100 روز گذشته بیش از 18 تا 20,000 نفر بازداشت شدن. شما چه آمار دقیق و بروزتری دارید از این تعداد بازداشتی ها و اینکه چه تعدادشون اصولا آزاد شده ما خبر داریم و هنوز چه تعداد وضعیتشون نامشخص است؟ خب طبعا به نظرم آمار دقیق وجود نداره. چیزی که وجود داره و مطرح هست اینه که بسیاری از خانواده ها عزیزانشون ربوده شدن، یعنی این روزانه داره اتفاق میفته. یکی از آمارهایی که مطرح هست و رسانه‌های بین المللی هم اون رو تایید کردن مثلا اینه که در طول فقط 10 روز گذشته 650 دانشجو رو دزدیدن، از خونه هاشون یا از دانشگاه دستگیر کردن و بردن زندان. آمار به نظر من بالای 18,000 نفر هست، ولی همینطوری که گفتم تعداد زیادی. مثلا همین امروز با مادر یک دختری که دستگیر شده در تهران صحبت میکردم که اصلا نمیدونن کجاست بچهشون و اصلا اسم افرادی از این نوع جایی ثبت نمیشه، به خاطر اینکه مثلا خانواده میگفتن که ما نمیدونیم کجا باید بریم، هر جا میریم میگن بچه تو یا دختر تو اینجا نیست و از ما میخواست که از اینجا مثلا اگه بشه وکیلی پیدا کنیم و کسی بره دنبال بچهشون. از این موارد زیاده. به نظر من آمار بسیار بالاست. جمهوری اسلامی هزاران نفر را دستگیر کرده تو خیابونها، تو خونه ها، نمیدونم کسایی که لیدر اعتراضات بودن، کسایی که اصلا هیچ ممکنه نقش زیادی هم توی تظاهرات ها یا سازماندهیشون نداشته باشن، کسانی که قبلا زندانی سیاسی بودن، کسانی که حدس میزنه ممکنه شروع کنن به فعالیت. تعداد زیادی رو دستگیر کرده و من شخصا فکر میکنم این یکی از فجایعی هست که در ایران داره پیش میره و حتما باید بهش توجه کرد. خود ما مثلا با کسانی ارتباط داریم، با خانواده هایی که بچه هاشون تو زندانن و میگن اوضاع بسیار بسیار وحشتناکه. یعنی بازم همین دیروز با یکی حرف زدم که یعنی خواهر کسی که برادرش تو زندان هست میگفت که مینا اون به ما میگه که اصلا نمیتونید تصور کنید چه خبره اینجا و خودش مثلا خیلی ترسیده بود، گفته بود که اسم یا عکس منو علنی نکنید، اینا بدتر رفتار میکنن با ما. میخوام بگم که یک اوضاع بسیار بلبشو و در این حال بسیار وحشتناک تو زندان‌ها جمهوری اسلامی ایجاد کرده و هزاران نفر را گرفته. آمار ولی هنوز به نظر من دقیق نیست. خانم احدی، از تعدادی که حالا با وثیقه آزاد شدن یا ضمانتی چیزی گذاشتن، از اینا هم خبر ندارین؟ چون بالاخره اونی که تو این مدت بازداشت بوده میاد بیرون، حتما یه معلوماتی داره از اینکه در بندهایی که اونجا گرفتار بوده چه تعداد افراد بودن، وضعیت زندان چجوری بوده، رفتارها باشون چجوری بوده. از اینا هم هیچ گونه اطلاع دقیق در دست هست؟ چرا تا حدودی همونطوری که گفتم، خب به خاطر اینکه
مثلا من یه برنامه تلویزیونی دارم در هر هفته از کانال 1 پخش میشه به عنوان زندانی سیاسی آزاد باید گردد و اونجا واتساپ هم شماره تلفنم اعلام میکنم، بعضا تماس میگیرن. ارتباطاتی که تا حالا با من داشتن، اولا این بحث که جمهوری اسلامی وثیقه میگیره یک موضوع بسیار مهمی هست، یعنی واقعا میچاپه از این طرف و خیلی ها به خاطر اینکه نگرانن بچهشون از بین بره تو زندان، اوضاع بسیار بده، سعی میکنن که وثیقه رو پرداخت کنن. کسانی که از زندان اومدن بیرون میگن اوضاع بسیار بده، یعنی چه از لحاظ استانداردهای مثلا قبلی که تو زندان بود، از نظر غذا، از نظر جای خواب، از نظر بهداشت، یعنی چیزایی تعریف میکنن که توالت همه جا اصلا، یعنی با یه نفر که صحبت کردم میگفت که اوضاع بسیار وخیمی توی زندان ها هست، نه جا هست، نه امکانات، نه غذا، نه آب. حتی این، چون آب خیلی از زندان ها قابل نوشیدن نیست و همه چیز. بعد میدونید جمهوری اسلامی واقعا به نظر من همه چیز رو ممنوع کرده، همه چیز رو امنیتی کرده. نفس این که پول بفرستی برای زندانی بتونه آب بخره، اینم با موانع زیادی مواجه میشه و همه اینا به نظر من یه اوضاعی، خودشون گفتن روح دهه 60 رو میخوایم اجرا کنیم. به نوعی سعی میکنن مثل همون اوائل به قدرت رسیدنشون که نسل من مثلا ما اون موقع درگیر بودیم و میدونیم چه بلاهای سر زندانی ها می آوردن، سعی میکنن الان همون فضا را ایجاد کنن، با وجود اینکه اعتراض هست، ولی به نظر من اوضاع زندان ها وخیمه و اوضاع زندانیان بسیار بده. مثلا اینکه سامان سیدی دست به خودکشی میزنه، من کاملا میتونم بفهمم. یعنی تعدادی از زندانیا اینقدر فشار روشونه، اینقدر شرایط وحشتناکه و اصلا راهی رو نمیبینن و به خصوص اگه محکوم به اعدام میشن، بهترین راه در این میبینن خودشون رو نجات بدن، یعنی خودکشی کنن و موارد خودکشی تو زندان ها الان زیاد هست. اگرچه مثلا تعدادی که مریضن یا نمیدونم بیماری های مختلف دارن، به اونا هم رسیدگی نمیشه. مثلا حتما شنیدین که مثلا حتی هنرپیشه، نمیدونم کسانی که خیلی الیت اون جامعه هستن، میره زندان و پیام میده داروهامو بیار، اینا مثلا به من دارو نمیدن. یه چیزای اینطوری داره الان اتفاق میفته. سپاسگزارم. شما به عنوان کسی که تجربه کردید دهه 60 رو، سابقه 20,000 آخر رقم کمی نیست خانم احدی. مثلا ما آبان 98 رو داشتیم، دی 96 رو هم داشتیم، حتی سال 88 یا 78. آیا پیشتر هم سابقه داشته این حجم 20,000 نفر؟ حالا شاید کمتر یا بیشتر، اما حجم بسیار بالاییه. کلی نیرو میخواد تا بتونه اینا رو بازداشت بکنه و مکان میخواد، امکانات میخواد. شما گفتید که واقعا تو مضیقه هستن، امکانات نیست، اما تعداد هم بالاست. میخوام پیشینش رو بدونم یا نه تو این اعتراضات اخیر این یه نمونه منحصر به فرده؟ به نظر من تا حدودی منحصر به فرده. یعنی سابقه اینکه تو اوایل مثلا به قدرت رسیدنشون تعداد زیادی رو دستگیر کردن، بله اون موقع هم هزاران نفر رو دستگیر کردن، ولی اینکه توی فاصله 18,000 نفر رو توی فاصله کوتاه دستگیر کنن، به نظر من منحصر به فرد جمهوری اسلامی ترسیده. تنها چیزی که یعنی تصور کنید که یه حکومتی نشسته اونجا، مسئولینش مثلا یا رهبراش توی تهران نشستن و میبینن هر روز تظاهراته، هر روز مردم میان تو خیابون، بغل گوششون فریاد میزنن که دیکتاتور باید بره، خامنه ای رو فریاد میزنه مرگ بر دیکتاتور، حکومت باید بره و کلا یه فضای واقعا انقلابی تو ایران هست. هیچ کس اینا رو قبول نداره. همه میگن که تو خیابون، تو تاکسی، تو تظاهرات ها، همه جا میگن که ما دیگه قبول نخواهیم کرد و جمهوری اسلامی باید بره. این یک وضعیت روحی روانی بسیار مهم در ایران است. به این معنا اونا میدونن که مردم تصمیم گرفتن حکومت رو سرنگون کنن با وجود تمام دستگیری ها، با وجود همین وضعیت. نگاه کنید جمهوری اسلامی زنای زیادی رو دستگیر کرده، تجاوز بسیار اتفاق میفته تو زندان ها. یعنی هر زنی که میره تو خیابون، هر دختری که تو تظاهرات شرکت میکنه، میتونه تصور کنه که نفر بعدیه که میگیرن و لهش میکنن، یعنی جسد تحویل میدن. با وجود این، همین امروز تو بوکان تظاهرات خیلی گسترده بود، تو کامیاران تظاهرات بود، تو شهرهای مختلف دیگه هم اعتراض بود و جمهوری اسلامی اینو میبینه تنها چیزی که الان تو دستش مونده همینه که دستگیر کنه،
اعدام کنه. حتی مثلا حوزه علمیشون بیانیه داده میگه دست و پا بریدن هم میتونه مؤثر باشه. بله، بیانیه جامعه مدرسین و حوزه علمی قم رو هم خوندم. البته بعید نیست، خب طبیعتا همچین چیزی ازشون انتظار میره. به عنوان یه قشر مرتجع جامعه غیر از اون هم نمیشه انتظار داشت. یه قشر انگل صفتی که از بد به وجود اومدنشون، یعنی فقط از ما یحتاج این و اون ارتزاق کردن. از آمار دختران و از زنان زندانی برامون بگید خانم احدی. بسیاری از اینا دانش آموز هستن. مثلا ما میبینیم 4 نفر از همین دخترای 16-17 ساله تو دهگلان بازداشت شدن. از وضعیت همچین دخترایی چه اطلاعی در دست هستیم؟ بسیاری دانش آموز. مثلا در طی چند روز گذشته یکیشو تو شهریار داشتیم که جسدش رو پرت کرده بودن، اون هم با طرز فجیعی بهش تجاوز شده بود، نه یک بار که صدها بار. یا سخنان مثلا مادر آرمیتا رو که میشنوه آدم مو به تنش سیخ میشه که چه بلاهایی سر این دختر آوردن. از وضعیت این دخترها ما چه اطلاعی داریم؟ بله، همونطور که گفتین خب یکی از خصوصیات جمهوری اسلامی ضد زن بودنش هست و الان که زنا انقلاب زنانه ازش حرف زده میشه، اومدن تو خیابون و حجاب به عنوان یه سلاحی بود، اسلحه دست اسلامیا که واقعا زنا رو به بند بکشن، کنترلشون بکنن و بعد بقیه جامعه رو. همین اتفاق تو ایران افتاده. حالا که زنا میان تو خیابون حجاب آتش میزنن، یعنی در حقیقت دارن میگن جمهوری اسلامی باید بره. با موجودیت این حکومت دارن مبارزه میکنن و واقعا تا همین حالاش تاثیرات بسیار زیادی داشته این اعتراضات. یعنی به نظر من ما واقعا از یه نظر خوشبختیم و خوشحالم که این اتفاق رو دیدیم، چون در ایران یه حکومتی 43 سال قبل اومد سر کار که واقعا یک برگشت خیلی عمیق اجتماعی رو باعث شد در رابطه با موقعیت زنان. فرضاً حق طلاق رو ازشون گرفت، حق حضانت بچه هاشون رو نمیتونستن تنهایی برن، یه رستورانی، یه هتلی، نمیدونم همه چیز یه جورایی کاملا یه آپارتاید رو علیه زنها اعمال کرد. الان که اومدن تو خیابون زنا دارن اعتراض میکنن، یه جنبش هم به نظر من اینه که سمپاتی خیلی شدیدی رو تو دنیا به طرف خودش جلب کرده. یعنی شما باور نمیکنید، مثلا من همین دیروز تو شهرمون، در شهری که زندگی میکنم کلن، رفته بودم خرید، همینطوری یه دفعه دیدم توی یه دونه فروشگاه مثلا عادی بزرگ زده زن زندگی آزادی، پایینش نوشته ابراز همبستگی میکنیم با زنان ایران. همه جا این اتفاق داره میفته. یعنی میدونید این انقلاب قلب میلیاردها نفر رو به خودش جلب کرد و چیزی که مثلا من به عنوان کسی که 43 سال علیه جمهوری اسلامی فعالیت میکنم و خیلی هم میدونن تو آلمان مثلا 10 کنفرانس رفتم، تو دانشگاه‌های مختلف سخنرانی کردم، تو پارلمان‌ها، تو در اروپا کلا، همیشه احساس میکردم حرفمون به گوش خیلیا نمیره. یعنی حرف میزنیم میگیم ایران کشور اسلامی نیست، یه حکومت اسلامی داره، حجاب فرهنگ مردم ایران نیست، سنگسار فرهنگ مثلا ما نیست، دنیا باید بلند شه، دنیا باید اعتراض کنه. تا حدودی مثلا یه اپسیلون شانس داشتیم این بحثا بره توی افکار عمومی. یه دفعه انقلابی به نظر من اومد و این توجه خیلی زیادی رو تو دنیا به خودش جلب کرد. برای همین جمهوری اسلامی واقعا توی موقعیت ضعیفی افتاده از این نظر و در همین رابطه سعی میکنه بزنه بکشه. مثلا این اتفاق در رابطه با زنا به نظر من بسیار مهمه. دختر بچه 14 ساله رو میگیره، 15 ساله، 16 ساله، از پدر مادر جدا میکنه. نفس این که هممون میتونیم تصور کنیم، من اگه 15 سالم بود میومدن منو میبردن زندان، آدم وحشت میکنه. خیلی اتفاق مهمیه، چه برسد به اینکه تجاوز میکنن و واقعا هر کاری از دستشون برمیاد دارن انجام میدن. به نظر من خیلی بیشتر از این باید در مورد رفتار فجیع جمهوری اسلامی با دختر بچه ها، با زنا در سطح بین المللی صحبت کرد و افشاگری کرد. ولی تا اونجایی که به سوال شما برمیگرده، ببخشید خیلی مقدمه طولانی گفتم، تا اونجایی که به اون سوال برمیگرده، تو زندان تا اونجایی تا حدی که ما خبر داریم بخش به اصطلاح زنان توی زندان ها پره، تعداد خیلی زیادی دختر جوان، تعداد خیلی زیادی دانش آموز و اینا رو دستگیر کردن. اونایی که قدیمی ترن، زندانیانی که سالها اونجا هستن، همش سعی میکنن مثلا کمک کنن به این زندانیای جوان که اونجا رفتن، ولی با وجود این فضا در همین مورد هم بسیار
به اصطلاح وحشتناکه و شخصا فکر میکنم که واقعا جمهوری اسلامی رو از همه نهادهای مثلا مثل یونیسف و اینا باید بیرون کنن، به خاطر اینکه بچه میگیره میبره زندان و بهش تجاوز میکنه. اینا همش جنایت علیه بشریته. خب بیانیه خانم نرگس محمدی هم در این زمینه بیرون اومده، اونو چگونه میبینید؟ اونم از عمق فاجعه‌ای که بر سر زنان و دختران ایرانی در زندان ها میگذره داره صحبت میکنه و این که شما اشاره کردید به اخراج از یونیسف و اینا، من فکر نکنم مثلا رژیم آخوندی اصلا براش مهم باشه عضو این سازمان باشه یا نباشه. اون چیزی که براش مهمه به عنوان یه حکومت مذهبی در این 44 سال گذشته بیشتر دنبال اون ایدئولوژی خودش بوده که اونو حاکم بکنه، نه تنها در ایران بلکه خودشو در جایگاه جهانی میبینه و ایدئولوژیشو میخواد جهانی بکنه، صادر بکنه انقلابشو. خب بیرون کردنش چه فشاری میتونه بیاره رو جمهوری اسلامی؟ به نظر من خیلی مهمه اتفاقا. یعنی همین الانش که از کمیسیون زنان سازمان ملل بیرونش کردن، نکته محوری اینه که در همه نهادهای بین المللی اینا رو بایکوت کنن، یعنی ایزوله کامل باید بشه. توجه کنید که جمهوری اسلامی حکومتی بود که همواره این جنایت ها رو انجام میداد، از سنگسار گرفته تا اسید پاشی تا اعدام تا دست و پا بریدن، چشم در آوردن، اینا چیزایی بود که همیشه تو ایران اتفاق میافتاد. ولی دنیا با سکوت و با مدارا بهش نگاه میکرد، مقاماتش رو دعوت میکردن، مثل حکومت عادی، مثل آدم عادی، مثل من و شما، باشون دست میدادن، مینشستن باشون حرف میزدن و هیچ وقت به روشون نمی آوردن که اینی که اینجا نشسته چه خاتمی باشه، چه روحانی، چه رئیسی، چه خامنه‌ای، بقیه‌شون همه جنایتکارن. اینا یک جامعه رو به بند کشیدن و به این معنا به نظر من جامعه جهانی همیشه باشون مماشات کرده و این مهمه. درسته جمهوری اسلامی از وقتی اومد سر کار یکی از سیاست‌هاش این بود که در سطح بین المللی به قول کردی آژاوا بپا کنه، یا در سطح بین المللی همه جا دستش تو کار باشه و به نظر من سیاست مهمی بود این کاری که جمهوری اسلامی کرد. یعنی هم در منطقه، هم در فلسطین نقش بازی کرد، نمیدونم در عراق، در یمن و در اروپا و در کشورهای اروپایی. میدونید مثلا فاجعه این هست که مثلا من در کشور آلمان زندگی میکنم، بودجه میگرفت سازمان مربوط به جمهوری اسلامی از دولت آلمان، بودجه های کلان از اتحادیه اروپا میگرفتن، بعد تروریست پرورش میدادن. بعد وقتی میرفتی باشون بحث میکردی میگفتن اینا از یه اسلام مدارا دفاع میکنن و بهتره از اون یکی. میخوام بگم دنیا بهشون کمک کرد سر پا بمونن و این انقلاب مهسا، این انقلاب ژنجیان آزادی باعث شده که دنیا مجبور بشه پرتشون کنه. این بسیار مهمه در ادامه حیات جمهوری اسلامی. ممکنه اونا الان فکر کنن که میمونیم و میکشیم و ادامه میدیم و بمب اتم درست میکنیم و بقیه رو میترسونیم به خاطر این با ما کنار بیان، ولی این اتفاق نخواهد افتاد. به نظر من حکومتی که در دنیا ایزوله هست، همین دولت آلمان دیروز اعلام کرد روابط اقتصادیش رو فریز میکنه با جمهوری اسلامی. نمیدونم این مثلا استراتژیست های این حکومت چی فکر میکنن راجع به اینکه چطوری میخوان، یعنی ممکنه واقعا ایران به جای برسه قحطی بشه به خاطر اینکه تمام دنیا داره جمهوری اسلامی رو محکوم میکنه، بیرونش میکنن از نهادهای بین المللی و به این معنا اتفاقا بسیار مهمه کمک میکنه به نزدیک شدن سرنگونی حکومت اسلامی. خانم احدی، چیزی که اینجا پیش میاد، مسئله که سوالی که اینجا پیش میاد اینه که خب آلمان همیشه یکی از کشورهایی بوده که بیشترین مراودات اقتصادی و حجم مبادلات تجاری رو با ایران داشته. این اعتراضات اخیر یا بگیم مثلا انقلاب بهتره، این انقلاب اخیر چه ویژگی‌های جداگانه‌ای داشته نسبت به جنبش‌های قبلی که باعث شده کشوری مثل آلمان با اون حجم تجارتی که با جمهوری اسلامی داشته این چنین پرقدرت بیاد پای قضیه و دفاع بکنه از مردم و زنان ایرانی؟ نکته همین هست به نظر من. نکته مهم اینه که این انقلاب نوعی شروع شد که خیلی جالب بود. یعنی شعار زن، زندگی، آزادی خیلی شاخص مهمی هست و میگم دنیا رو توجهش رو جلب کرد و ممکن بود مثلا اگه تظاهرات یا اعتراضات فقط با مرگ بر جمهوری اسلامی شروع میشد این حالت رو نداشت که الان داره. شعار زن، زندگی، آزادی، آهنگی که شروین فرزند خونده، همه اینا یه جورایی
تمام میگم قلب مردم رو تسخیر کرد و از طرف دیگه خود ایرانیا یه جورایی این احساس پیش اومده که این دیگه نبرد آخره. سالهای سال رفتن تو خیابون، دوره‌های مختلف مبارزه شده، بعضی وقتا هزاران نفر اومدن تو خیابون، ولی جمهوری اسلامی یه جورایی کنترل کرده یا یه جورایی به شکست کشونده اون اعتراضات معین رو. الان یه طوری هست که در خارج از کشور، یعنی در اروپا، کانادا و آمریکا، ایرانیانی که ممکن بود مثلا سالی یه بارم اصلا تظاهرات نیان، ما که شغلمون همش این بوده توی کشورهای مختلف تظاهرات سازمان دادیم، اعتراض کردیم، همیشه تو خیابون بودیم. بعد از رفتن حکومت پهلوی هم نرفتیم خونه هامون. من همیشه اینو میگم اسلحه رو از این دوش انداختیم به دوش دیگه‌مون و شروع کردیم به مبارزه علیه جمهوری اسلامی. ولی مردم عادی که زندگی میکردن، رفت و آمد میکردن با ایران، بعضن الان همه اومدن تو خیابون، همه دارن تظاهرات میکنن. به نظر من این فاکتور مهمیه برای اعمال فشار به دولت‌ها، از جمله دولت آلمان. من تو آلمان زندگی میکنم و تظاهرات‌های گسترده اصلا نباید فراموش کرد. 100,000 نفر توی برلین رفتن تو خیابون. هیچ دولتی نمیتونه در مقابل این موضوع بی‌تفاوت باشه، به خاطر اینکه همون دولت فکر میکنه اگر حرفی نزنه، دفاع نکنه، ریزش شدیدی تو رأی خودش پیش میاد، تو خود این جامعه. منظورم مردم ایرانیانی که هستن، خیلی از مثلا ایرانیان نماینده پارلمانن، مثلا توی آلمان 2 حزب مهم که در قدرت هستن مسئولینش ایرانیان و اینا نمیتونن ساکت باشن در مقابل این وضعیتی که پیش اومده. به یک معنا به نظر من خیلی چیزا به نفع مردم و به نفع مبارزات داره پیش میره. ما توی این انقلاب یه جفت شیش آوردیم، منتها وسطش این مشکلات، اعدام، نمیدونم شکنجه، دستگیری های گسترده، همش مشکلاتی هستن که حتما باید بهش توجه کرد. همه خیلی ناراحتیم، همه خیلی تحت فشاریم که امروز اینو اعدام کردن، فردا ممکنه یکی دیگر رو اعدام کنن. همه اینا به نظر من مسائلی هست که تو این مبارزه وجود داره، ولی کلا این انقلاب تصویر دنیا رو عوض کرد و این خیلی مهمه. سپاسگزارم. خانم احدی، برای اینکه بخوایم مقوله تجاوز به تنها مال دخترام نبوده، ما بعضی کلیپ ها رو دیدیم بسیار دردناک بوده، حتی به پسرای جوان هم تجاوز صورت گرفته. چند روز پیش هم شاید دیده باشید CNN یه گزارشی داشت راجع به همین بحث تجاوز به زندانیان، مخصوصا نوجوانان، و مسئله این بود، اون چیزی که اونجا عنوان میشد میگفت بیشترین حجم تجاوز در استان آذربایجان غربی صورت گرفته. یعنی خب بخش عظیم شهرهای کرنشین جنوب استان آذربایجان غربی رو هم شامل میشه. چجوری میشه صدای این زندانیایی که مورد تجاوز قرار گرفتن بود، بعضیاشون اومدن بیرون خودکشی کردن و مردن دیگه، ما نباید بذاریم فراموش بشن اینا و نباید بذاریم جمهوری اسلامی قصر در بره. چجوری میشه فریاد اینها رو به گوش جهانیان رساند، همون گونه که برای اعدام این کار صورت میگیره؟ درسته. به نظر منم اینم یکی از مسائل واقعا هم دردناک هم فاجعه هست که جوانایی میرن زندان، میان و خودکشی میکنن و بعضا مثلا صحبت از همین هست که میگن چرا این کار رو کرد، توضیح زیادی هم خود اون فرد نمیده. من یادم هست که یکی از خاطراتی که دارم در رابطه با این هست که برای رامین حسین پناهی و زانیار لقمان که ما یک کمپین گذاشتیم تو آلمان، بعد یه پرس کنفرانس گذاشتیم که خانم شعله پاکروان هم اونجا بود توی برلین و یک پسر جوانی که از کردستان اینجا پناهنده است تو آلمان زندگی میکنه اومد اونجا و اولین بار در مقابل دوربین میخوام حرف بزنم و گفت که چطوری بهش تجاوز کردن تو زندان، تو دوره قبلی، تو اعتراضاتی که شرکت کرده بود. میتونم بگم تمام اون جمعی که اونجا بودن همه گریه میکردن، به خاطر اینکه یک آدم رو جلوی چشم خودت میدیدی که داره در جزئیات تعریف میکنه چه بلایی سرش آوردن و میگه الان که تو آلمان زندگی میکنم زندگیم عادی نیست، این اتفاق زندگی منو دگرگون کرد و خیلی به نظر من فاجعه بود، دردناک بود. میگم هممون گریه میکردیم. به نظر من شما هم اشاره کردید جمهوری اسلامی تو کردستان چون میدونه مردم قبولش ندارن و از اول بر علیهش مبارزه کردن. همین الان هم میبینید که کردستان در یه جورای قلب این انقلابه، نه فقط به خاطر اینکه مهسا
مال سقز بود و شعار از اونجا اومد زن زندگی آزادی، بلکه به خاطر اینکه واقعا مردم کردستان حکومت اسلامی رو قبول ندارن، از اول قبول نداشتن. یه جورایی اشغال کرده، بالای هر تپه یه نیروی نظامی گذاشته و خیلی اعدام ها از کردستان بود. من خودم در کمیته علیه اعدام کار کردم. در طول 20 سال گذشته بیشترین اعدام ها از فعالین سیاسی یا کسانی بود که در کردستان فعالیت میکردن. به این معنا تجاوز هم یا اشد مجازات، بدترین رفتار بعضا اونجا و یا در بلوچستان فرضاً اتفاق میفته که متاسفانه از بلوچستان اخبار زیاد بیرون نمیاد، چون تو کردستان تشکل‌های مختلف وجود دارن، سابقه وجود داره و خیلی ارتباط ما داریم. ما الان مثلا وسط صحبتم بگم، ما یه دونه برای کمک به زخمی ها یه فاند، یه جایی رو، یه فراخوانی دادیم و واقعا پول نسبتا خوبی رو جمع کردیم، من و خانم شعله پاکروان و آقای حسام یوسفی. الان ارتباط پیدا نمی‌کنیم با بلوچستان، بفرستیم خانواده هایی که تو خونه زخمی دارن، ولی تو کردستان راحت تره. این در هر حال میخوام اگه جمع‌بندی کنم، بسیاری از این اتفاقات توی این زندان ها پیش میاد. همین در طول همین مدت در زاهدان و در بلوچستان تعداد زیادی رو اعدام کرد حکومت اسلامی و اونجا هم حتما تجاوز خیلی زیاد اتفاق میفته ولی خبرش نمیاد بیرون. من شخصا فکر میکنم باید روی این مسائل صحبت کرد، باید گفت که هم به دخترها هم به پسرها تجاوز میکنن و حتما باید دنیا رو از این زاویه هم بر علیه جمهوری اسلامی سازمان داد. خب شما به عنوان یه فعال حقوق زنان چه کارهای بیشتری میشه کرد؟ چجوری میشه این ابرقدرت‌های دنیا رو راضی کرد، این کشورهای دیگر رو راضی کرد، اونایی که واقعا از لحاظ سیاسی اقتصادی اینا میتونن اثرگذارتر باشن؟ چنین حجمی از تجاوز بیماننده ما سراغ نده. من خودم به شخصه فکر نکنم هیچ جای دنیا چنین حجم، حتی طالبانی که بغل دست ایرانه، فکر نکنم همچین حجم تجاوزی اونم به دختر 13-14 ساله انجام بده یا حتی به پسرها انجام بده. چجوری میشه صدا اینا رو؟ یه راهکاری ما باید ارائه بدیم که اینا اون شکل تابو مانندش باید بشکنه. به قول شما بسیاری مناطق مثل سیستان و بلوچستان حتی عنوان کردن براشون سخته که چی بر سرشون گذشته. چه راهکاری شما پیشنهاد میدید؟ بله، تا اونجایی که به این موضوع برمیگرده، همینطور که گفتم حتما باید راجع به این چیزا صحبت بشه، چون مثلا برای افکار عمومی بین المللی معمولا صحبت این که مثلا به 100 نفر تجاوز شد اونقدر تکان دهنده نیست که یک نفر با تصویر و با صورت و با کلیت موجودیت خودش بیاد بگه که این اتفاق برای من افتاد و اینطوری بود. و کمتر البته توی ایران و توی سیاست ایران از مثلا 10 سال 15 سال قبل بود که این تابو شکست و زنایی که تو دهه 60 زندان بودن واقعا قهرمانانه اومدن جلوی دوربین و صحبت کردن، گفتن در رابطه با مثلا من این تجاوز اتفاق افتاده. و فکر میکنم الان به خصوص بچهای کوچیک 15-16 ساله آدم نمیتونه اونا رو تحت فشار بذاره. اگه تو اروپا هم بودن، یا مثلا تو اروپا الان اینطوری هست که بچه اگه تو خونه مورد اذیت و آزار جنسی قرار میگیره، اتفاقا همین چند روز پیش تلویزیون آلمان نشون میداد، اون بچه رو فقط یه بار باهاش حرف میزنن، دیگه نمیبرن دادگاه، نمیبرن این ور اون ور دوباره توضیح بده، چون این خودش بچه رو اذیت و آزار روحی میده. به خاطر همین نمیشه مثلا انتظار داشت که یه بچه 16 ساله بیاد جلوی دوربین بگه که با من این کار رو کردم. ولی به نظر من اطرافیان، خانواده، روانپزشکان، کسانی که ارتباط دارن حتما در مورد این مسئله فکر میکنم باید صحبت کرد. و یه مسئله دیگه، نمیدونم چقدر الان وقت است، چون شما تو اول برنامه‌تون هم گفتین در رابطه با کفالت سیاسی، میخواستم همین رو بگم که دولت‌های غربی خب همیشه همکاری کردن و غیره و غیره. الان یه اتفاقی که افتاده اینه که مثلا کفالت سیاسی محکومین به اعدام، زندانیان سیاسی و غیره رو به عهده میگیرن. شاید همین کار رو هم باید کرد، کفالت سیاسی بچه‌هایی که مورد تجاوز قرار گرفتن، دخترایی که، یعنی از این زاویه هم میشه توجه رو جلب کرد، تو پارلمان ها راجع بهش بحث رو مطرح کرد. فکر میکنم این شاید یه مقدار کمک میکنه. سپاسگزارم. حتما به موضوع کفالت هم میرسیم. اگه اجازه بدید میریم یه میان برنامه کوتاه میبینیم، برمیگردیم بحث رو ادامه میدیم. حتما. سیاسی آزاد باید کردن. لعنت خمینی، لعنت بر خمینی، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر خامنه‌ای.
سپاهی سپاهی زندانی سیاسی زندانی سیاسی آزاد باید گردد سیاسی آزاد باید زندانی سیاسی آزاد باید گردد مخبر آدم فرود مگر مخبر آدم فرود مگر مخبر آدم فرود مگر مخبر آدم فرود مرگ بر اصل ولایت فقیه مگر ولایت با عرض سلام مجدد خدمت شما بینندگان گرامی تلویزیون حزب کمونیست ایران، در ویژه برنامه امشب در خدمت مهمان ارجمند برنامه‌مون خانم مینا احدی هستیم. موضوع برنامه در مورد زندانیان سیاسی، بحث تجاوز، اعدام، شکنجه و کفالت سیاسی. در بخش دوم برنامه امشب در مورد همین مقوله کفالت سیاسی، اهمیت این که نماینده پارلمانی یا نخست وزیری یا هر مقام سیاسی در اروپا یا حتی بعضا ما دیدیم که از متخصصین حوزه پزشکی اینا بودن، آدمای برجسته علمی بودن، اومدن کفالت کسی رو بر عهده گرفتن. میخوایم در این رابطه بیشتر با خانم احدی صحبت کنیم. خانم احدی، درود بر شما. بله، سلام مجدد به شما و بینندگانتون. سپاسگزارم. چقدر کفالت سیاسی اهمیت داره؟ آیا اگر زودتر صورت میگرفت میتونست مانع اعدام مجید رهنورد و محسن شکاری هم بشه؟ این بحث کفالت سیاسی شاید بد نیست بگم که از آلمان شروع شده، از کشور آلمان. الان هم نیست، مثلا حدود از 10 سال قبل یه سازمانی هست در آلمان به اسم اینترنشنال گزellschaft für Menschenrechte یا جامعه بین‌المللی حقوق بشر که سخنگوش آقای لزنتین و دوستان و کسانی که اونجا کار میکردن از مدت‌ها قبل با نمایندگان پارلمان آلمان تماس داشتن، اونا رو تشویق کردن که مثلا کفالت سیاسی بعضی از زندانیان سیاسی رو به عهده بگیرن. مثلا خانم آتنا دائمی که الان خوشبختانه آزاد هست، قبلا تو آلمان یه نماینده پارلمان کفیل سیاسی اون بود. ما مثلا چندین بار توی برلین کنفرانس مطبوعاتی داشتیم، مثلا 3 نفر نماینده پارلمان اومدن صحبت کردن، من و مثلا با چند نفر دیگه از همین اینترنشنال گزellschaft، که من مثلا برام جالب بود که اونا می اومدن میگفتن که اون مثل بچه منه، یه جورایی مثلا به عهده گرفتم، باهاش تماس داریم، مثلا با کسانی که کفالتشون رو به عهده میگرفتن تماس داریم و مقامات جمهوری اسلامی نامه مینویسیم، نظارت میکنیم و سعی میکنیم که مثلا کمک کنیم که اون از زندان آزاد بشه به خاطر فشار سیاسی که میاریم. اون موقع برای من مثلا به عنوان یه اتفاق جالب بود، ولی فکر نمی‌کردم اینقدر مهم باشه. یعنی همش فکر می‌کردم خب یه نماینده پارلمان میتونه تاثیر داره، ولی الان به نظر من با انقلابی که پیش اومده این یکی از اتفاقات مهم این انقلابه به نظر من. مثلا من حدود 2 هفته پیش رفتم وین، ما اونجا یه نشستی داشتیم با مقامات دولت اتریش، چون من خودم و خانواده‌ام ما اتریشی هستیم، قبلا رفتیم اتریش و پاسپورت اتریش رو داریم. منو دعوت کرده بودم برم اونجا با 7 نفر از نمایندگان پارلمان، ایرانیان دیگه هم البته بودن، یه نشستی داشتیم و هی بحث شد، انتقاد میکردن ایرانی‌ها از دولت اتریش که شما دفاع نمی‌کنید و یه چیزایی رو مثلا تعریف میکردن، به خصوص خانواده‌هایی که 2 تابعیتی هستن و یه عزیزشون تو زندانه توی ایران. ولی به هر حال نهایتاً اون جلسه به اینجا رسید که میگفتن خب چیکار باید بکنیم، که ما گفتیم که مثلا یه بحث اینه که کفالت سیاسی به عهده بگیرید، که خوشبختانه مثلا بعد از نشست‌هایی که به هر حال دیگران هم باشون داشتن، 183 نماینده پارلمان، یعنی همشون، کفالت 183 زندانی رو به عهده گرفتن. و مثلا 1-2 روز بعد از این واقعه، یعنی بعد از این نشست یا طبعا نشست‌های دیگه که باشون وجود داشته، با عکس این زندانی‌ها، مثلا عکس توماج دست یه نفر، عکس سامان یا بقیه‌شون دست افراد دیگه پارلمان، اومدن عکس گرفتن و گفتن ما کفالت سیاسی اینا رو به عهده میگیریم. این مسئله مهمه. تو آلمان هم الان یه لیست بلند بالایی داریم، دوستانی چند نفر کار میکنن برای اینکه کفالت سیاسی به اصطلاح اجرا بشه و 3 نفر از دوستانی که خانم مینا خانی و
مریم کلارن و یک دختر دیگه که توی آلمان خیلی فعال هست الان و داره این کارا رو پیش میبره، اسمشون الان یادم نمیاد، ولی به هر حال این 3 نفر دارن روی این موضوع کار میکنن و آخرین لیست رو علنی کردن که چه کسانی در پارلمان آلمان کفالت سیاسی رو به عهده گرفتن. این مهمه، از این نظر مهمه که الان فکر کنید که تو کشورهای دیگه هم هی داره این روند پیش میره. فکر کنید مثلا 300 تا نماینده پارلمان از چندین کشور هی نامه بنویسن به جمهوری اسلامی، هی تحت فشارش بذارن. اینا با سفارت حکومت اسلامی تو کشورهای مختلف دیالوگ دارن، زنگ میزنن، میپرسن، نامه اعتراضی مینویسن، با خانواده اون افراد ارتباط دارن. و الان مثلا نمایندگان پارلمان آلمان دیدم مثلا با ایران اینترنشنال مصاحبه میکنه، میگه من کفالت اون آدم رو، مثلا محمد بروغنی رو به عهده دارم و جمهوری اسلامی اجازه نداره اون رو اعدام کنه. این به نظر من یه جنبش، یه حرکت راه انداخته. برای خود من جالبه. ببینید من سالها مثلا علیه اعدام مبارزه کردم و خیلی وقتا میرم تو پارلمان یا مثلا تو دانشگاه کل هفته گذشته سخنرانی کردم، گفتم اگه دیوارای خونه من، همه خونه که الان دارم با شما مصاحبه میکنم، میتونستن حرف بزنن، میتونستن بگن که زانیار صداش تو این خونه هست، برای اینکه باهاش تلفنی حرف زدم، با اسکایپ حرف زدم. میتونن بگن که مثلا تعداد خیلی زیادی از زندانیا با من تماس گرفتن و این تو این خونه صدای بچه‌ای هست که 18 سالشون بود، وقتی یه روز مونده بود 18 ساله بشه به من زنگ زده گفته خاله مینا دارم 18 ساله میشم، یه فکری بکن، چون که بعدش اعدامشون میکردن. صدای زنایی که سنگسار شدن، مریم ایوبی تو دوره خاتمی سنگسار شد و خیلیای دیگه. میخوام بگم الان یه حالتی شده وقتی نماینده پارلمان از حزب چپ آلمان یا از حزب سبز میاد میگه که این پسر مثل بچه خودمه و تو قیافش مغموم داره نگاه میکنه، میگه امیدوارم اعدام نشه. موضوع اعدام، دردناک بودن اعدام، فوری بودن اعتراض به اعدام رفته خونه خیلی از نمایندگان پارلمان ها و این به نظر من بسیار مهمه. این حرکت رو باید ادامه داد. ما الان داریم سعی میکنیم مثلا برای کارگرای دستگیر شده، برای معلمین دستگیر شده، مثلا با شبکه‌ها یا با نهادهای مختلف حرف بزنیم که حتما اینا رو به عهده بگیرن. همین امروز مثلا عباس دریس کسی از کارگر بوده، دستگیر شده و به خاطر اینکه اعتراض کرده به گرانی گرفتن و میخوان اعدامش کنن. 2 بچه داره. همسرش به خاطر اینکه شنید که به اعدام محکوم شده سکته کرد. یعنی ما با فاجعه طرف هستیم و خوشبختانه دیدم که یک نماینده پارلمان آقای لوکاس همر توی وین عباس رو وکالتش رو به عهده گرفته. نه فقط این، بلکه دیروز رفته جلوی سفارت جمهوری اسلامی، عکس عباس رو گرفته دستش و جلوی سفارت تو برلین گفته آزادش کنید. و این به نظر من این نوع حرکت ها تاثیر داره، خیلی خوبه. بسیار عالی. خانم احدی، آیا در جنبش‌های پیشین هم سابقه داشته در کشورهای دیگه که چنین مقوله‌ای صورت بگیره نماینده پارلمانی از یک کشور دیگه بخواد مثلا کفالت سیاسی زندانی سیاسی مال یک کشور دیگه رو بر عهده بگیره؟ من خبر ندارم. یعنی همینطوری که گفتم من از مثلا 10 سال پیش توی آلمان و از این سازمان شنیدم که میگفتن کفالت مثلا چند تا زندانی سیاسی رو این نماینده های پارلمان به عهده گرفتن و الان شده یک موضوع بین المللی تو کشورهای مختلف، توی اسکاندیناوی خیلی جاها الان مثلا از نیوزیلند خبر میرسه کفالت سیاسی به عهده گرفتن. به نظر میرسه اینم یکی از دستاوردهای انقلاب زن زندگی آزادی در ایرانه و به نظر میرسه که میدونید من خب خیلی وقتا نماینده های پارلمان باشون در مورد اعدام حرف زدیم یا من مثلا نشست های زیادی داشتم و خیلی وقتا همونطور نگاه سردشون رو میدیدم و اینکه آمریکا هم اعدام میکنه، خانم احدی همه جا اعدام هست، چین هم داره اعدام میکنه و بعد از اعدام معمولا یه بیانیه میدادن همین نمایندگان پارلمان آلمان و میگفتن اعدام بده، ما مخالف اعدامیم، پرنسیپل اعدام بده، ولی خب اینو اعدام کرد اونو اعدام کرد. میدونید اصلا ضرورت، مبرمیت، اینکه حتما باید یه کاری بکنن وجود نداشت توی این داستان، ولی الان تبدیل شده به یه چیزی که آب رفته تا دم در خونهشون، حتما باید اعتراض کنن. چون من خیلی وقتا اینو میگم، ببینید جمهوری اسلامی با چوبه های دار و کمک دولت های غربی سر پا مونده و این دولت های غربی رو وقتی وادار کنی نمایندگانشون علیه چوبه های دار
وارد ماجرا بشن و حرف بزنن، این کمک زیادی به سرنگونی جمهوری اسلامی خواهد کرد. شما حرف از این زدید که بعد ما پیشتر از حرفای بسیاری از مقامات آمریکایی یا کشورهای دیگه میشنیدیم که میگفتن آره تو چین هم هست مثلا اعدام، اما تفاوتی که تو ساختار سیاسی جمهوری اسلامی هست اینه که عدم استقلال قوه قضاییش و همین وابسته بودنش به نهادهای امنیتی باعث شده که بسیاری از احکام اعدامی که میده بسیار ناعادلانه باشه. الان مثلا من تو آمریکا مطالعه کردم، یارو قاتل زنجیره‌ای بوده، شاید 20 نفر 30 نفر بعضی وقتا بوده در تاریخشون که تا 100 و خورده ای رو هم کشته. اما وقتی ما سهند نور محمدزاده رو میبینیم، جوانی که میگه از فیلم هایی که در دادگاه برای من پخش شده، از اون فیلم ها به روشنی میشه دید که من نه سلاح گرم داشتم، نه سلاح سرد داشتم، نه تخریب اموال عمومی کردم، هیچ زیانی به هیچ کسی نزدم. این حکم اعدام من از کجا آمده؟ حق داره بپرسه. چجوری میشه صدای همچین کسایی بود؟ بله، تا اونجایی که به اعدام برمیگرده، خب تو همه کشورها ناحق اعدام قتل عمد آدم است و همه مثلا ما مخالف اعدام هستیم، چه در آمریکا چه در چین یا با هر سیستمی. ولی همونطور که شما هم گفتین، به خصوص آمریکا رو با ایران مقایسه کنیم متفاوته. تو چین هم من رفتم و دیدم چه فجایعی داره اتفاق میفته. اونجا هم یه کاتگوری برای خودش میشه در موردش صحبت کرد. ولی تا اونجایی که به جمهوری اسلامی برمیگرده، واقعا قوه قضاییه حکومت اسلامی یه دستگاه آدمکشیه، یک سیستم که اصلا هیچی، یعنی هیچ درجه از عدالت، از رسیدگی، حتی آدمایی که قتل انجام میدن، حتی آدمایی که متهم به قتل هستن، اصلا رسیدگی نمیشه، اصلا معلوم نیست. یعنی هیچ سندی، مدرکی، رسیدگی، همه چیز تصمیم از بالا سیاسی. حتی در مورد کسانی که گفتم مثلا یه قتلی رو انجام داده، مثلا طرف میاد میگه من این کار رو نکردم، رسیدگی نمیشه، دنبال قاتل میگردن، دنبال گردن برای تنابداری که دارن. و تا اونجایی که به سیاسی ها برمیگرده، به کسانی که مخالفت کردن، یا حتی مثل ریحانه جباری، دختری که یکی از مقامات جمهوری اسلامی قصد تجاوز بهش داشت، از اول تصمیم میگیرن بکشن، تمام، و بعد سعی میکنن مدرک پیدا کنن یا شهلا جاهد. یعنی همه تصمیمات در سیستم قضایی جمهوری اسلامی ناعادلانه، برای کشتن، برای جنایت، برای شکنجه. و این سیستم واقعا نمونه مجسم مبارزه با انسانیت و زیر پا له کردن حقوق انسانی هست. به این معنا به نظر من از هر نظر که نگاه کنیم، جمهوری اسلامی واقعا یک پدیده بدیعه تو این دنیا و تو این قرن. و منم شخصا فکر میکنم که حتما مثلا همین الان اژه‌ای میاد حرف میزنه و میگه که در رابطه با این اعتراضات باید سریع رسیدگی بشه. چند تا از همین آخوندهای کثافت اسلامی هم فراخوان میدن حتما باید اعدام کرد، اعدام میکنن، از اول تصمیم میگیرن. تنها چیزی که جلوشو میگیره اعتراضات و فشار آوردن به جمهوری اسلامی، وگرنه همین الانش هم این کفالت هست، جمهوری اسلامی اصلا گوش نمیده. و میدونم این اعتراضات خیلی تاثیر داره، ولی با وجود این اگه بخواد تصمیم میگیره و اعدام میکنه. کما اینکه چند نفر رو تو این فاصله اعدام کرد به خاطر اینکه فکر میکنه اینطوری میتونه وحشت ایجاد کنه و مانع از این بشه جوونا برن تو خیابون. خب جمهوری اسلامی در طی 44 سال گذشته خانم احدی خودش هم فهمیده، یعنی هر موقع اعتراضی هم بوده، حتی اگه سرکوبم کرده، حکم اعدام هایی که داده عموما مانعی نشده که دوباره جنبش 2 سال دیگه 4 سال دیگه دوباره از نو سر نگیره و شروع نشه. هر بارم که شروع شده شدیدتر بوده، یعنی خودش هم این مقوله رو باز هم به خوبی میدونه. اما دلیلش چیه که باز هم از این وسیله، از این ابزار، از اعدام برای سرکوب استفاده میکنه؟ ما اگه دقت کرده باشی همین مدت برای کسایی هم که حکم اعدام صادر کرده، شما اشاره به عباس دریس کردید، محسن شکاری هم فرزند کارگر بود، خودش هم کارگر بود. مثلا یکی دو مورد دیگه هستن، یکی از بیجار، اون یکی از شهر دیگه. همه اینها عموما از خانواده‌های فقیری هستن، از مناطق حاشیه‌ای هستن. انگار که جمهوری اسلامی میدونه که اینها ضربه پذیرترن، کسی رو نداره صداشون باشن، کسی رو ندارن براشون وثیقه بذاره، حتی وکیل بگیره براشون.
اینا بیشتر داره ظلم بهشون میشه، یعنی اون قشر ضعیف جامعه نسبت به اون قشر متوسط به بالایی که فرزندشون الان در بنده. بله. نکته اصلی به نظر من این است، شما گفتین مثلا جمهوری اسلامی میکشه با وجود این مردم بازم میان. به نظر من نکته محوری اینه که ما با حکومتی طرف هستیم که با همه چیز مخالفت میکنه، همه چیز رو به بند کشیده، آزادی، رفاه، امنیت، شادی، خندیدن، آواز خوندن، راه رفتن، و این جامعه نمیتونه اینطوری ادامه بده. یعنی جمهوری اسلامی واقعا با اعدام و با سرکوب و با دستگیری و با زندان و با کنترل کامل، مثلا آدمی مثل من 43 سال از ایران اومدم بیرون و مثلا 10 سال پیش مرگه بودم توی کردستان، بعد اومدم تو خارج از کشور، هنوزم که هنوز امکان این که مثلا با مادرم تلفنی صحبت کنم و کنترل میکنم. همین امروز با مادرم حرف میزدم، هی چند بار حرفش تکرار میشد، بعد قطع کردم، بعدن برام یه پیام اومد که ضبط میشه این صحبت ها. شما فکر کنید مثلا بعد از این همه سال این جمهوری اسلامی کنترل کامل میکنه همه وجوه یه زندگی عادی انسانی رو، و به این معنا فقر، فلاکت، نبود آزادی بیان، نمیدونم سرکوب های مختلف، این جامعه دیگه نمیپذیره. توی این قرن جوونی که با تلفن با دنیا وصله، میبینید مثلا نگاه کنید جوانایی که دستگیر کردن، دخترها خیلی وقتا برای دوستای آلمانی میفرستم، فکر میکنه مدله براش میفرستم، میگم نه این دستگیر شده، این یکی هم دستگیر شده. همه کسانی که با دنیا وصلن و مدرن میخوان زندگی کنن. به این معنا اون جامعه دیگه نمیپذیره و الان از مرگم دیگه نمیترسن. این اتفاق افتاده و خود حکومت هم میدونه. یعنی با وجود همه اینا امروز ایران خیلی شلوغ بود و به این معنا به نظر من جمهوری اسلامی سعی میکنه دوباره بچسبه به همین مسئله اعدام و غیره، ولی جامعه ایران بلند شده و اگه میخواد نفس بکشه، اگه میخواد آزاد باشه، اگه میخواد حزب درست کنه، اگه میخواد اسلام رو نقد کنه، اگه میخواد زندگی کنه، باید جمهوری اسلامی رو بندازه. ببخشید دیگه نمیتونم ادامه بدم. نه خواهش میکنم. خانم احدی میتونی ادامه بدید؟ نه دیگه میخوام به خاطر اینکه سرماخوردگی دارم میخوام خداحافظی کنم از شما. اوکی مشکلی نیست، حتما در برنامه آتی دوباره مزاحم شما میشیم و قطعا همون گونه که اشاره کردی شاید کفالت سیاسی مانع نشه، اما اون چیزی که مهمه و شاید مانع بشه حضور مردم در صحنه و در اعتراضات. ما هم امیدواریم که ادامه پیدا بکنه و مردم هرچی بیشتر در صحنه باشن. باید هزینه برای رژیم تراشید. اگه رژیم بفهمه که اعدام هر فردی، کشتن هر فردی چندین برابر براش هزینه برمیداره، قطعاً توان ترکیب خواهد کرد و قدرت ریزش نیروهاش هم یعنی افزون میشه، بالا میره. خانم احدی خیلی سپاسگزاریم که در این برنامه حضور پیدا کردید، بسیار ممنونیم و خوشحال شدم. اگه حرف پایینی چیزی دارید. نه خیلی ممنون، من تشکر میکنم از فرصتی که دادیم. خواهش میکنم، بسیار سپاسگزاریم از حضور شما در این برنامه. بینندگان گرامی تلویزیون حزب کمونیست ایران، بسیار سپاسگزاریم که تا این لحظه با ما بودید. حتما در مورد مقوله زندانیان سیاسی، مقوله اعدام و تجاوزهایی که صورت میگیره بیشتر در این رابطه صحبت خواهیم کرد. هدف هم همینه، همان گونه که در بیانیه‌های که تشکیلات همیشه پخش کرده عنوان کرده، یکی از مطالبات اصلی، یکی از خواسته های اصلی باید اطلاع رسانی در مورد وضعیت زندانیان، بازداشتی ها و بخصوص زندانیان سیاسی باشه و یکی از مطالبات اصلی ما هم در همه اعتراضات، چه در 40 ها، 7 ها و در سطح خیابون، دانشجویان ما، پزشکان ما، معلمین ما، باید یکی از اولویت ها آزادی این زندانیان باشه. بسیاری از رهبران میدانی الان در زندان ها هستن، زیر شکنجه هستن، زیر فشار هستن. همین امروز خبر مرگ یک بازداشتی دیگه اهل لرستان که در تهران بازداشت شده بود دوباره پخش شد. معلوم نیست چند نفر دیگه زیر شکنجه کشته شدن.
معلوم نیست جسد چند نفر هنوز در سردخونه ها هست. هیچ اطلاعات دقیقی در دست نیست و رژیم هم همه اطلاعات و آمار رو امنیتی کرده. لذا ما از شما بینندگان گرامی، از کسایی که از خانواده های عزیزی در بند دارن، کسایی که خبری ندارن، اطلاع رسانی کنید. نترسید از تهدیدهای رژیم. قطعا اگه اطلاع رسانی کنید، همین مقوله‌ای که خانم احدی هم بحث کردن در مورد این کفالت سیاسی واقعا بی سابقه بوده و میتونه فشار بیاره. دولت‌هایی که در اروپا هستن نماینده احزابی هستن که در انتخابات شرکت کردن و رأی آوردن، پس باید صدای رأی دهندگانشان باشن. پس ایرانیایی که در اروپا حضور دارن، همه اینها میتونن فشار بیارن، اطلاع رسانی کنن. ما هم میخوایم این صدا رو بلندتر کنیم، پس اطلاع رسانی کنید، به ما هم خبر بدید. ما تا اون جایی که از دستمون بر بیاد تمام تلاشمون را خواهیم کرد که حتما صدای بی صدایان باشیم، صدای زندانیان سیاسی باشیم و اطلاع رسانی کنیم. در این زمینه حتما اثرگذارتر خواهد بود نسبت به آنچه که رژیم میخواد، چون در بی خبری مطلق قطعا بلاهای بیشتری بر سر این قشر مظلوم در زندانها و سیاه‌چاله‌ها خواهد آورد. بسیار سپاسگزارم از اینکه تا این لحظه با ما بودید. تا برنامه دیگر و ویژه برنامه دیگر امیدوارم شب و روزهای بسیار خوب و خوشی داشته باشید. شب و روز بر شما خوش. آرزویم بنشین تا با تو بگویم از دنیای آرزویم. دنیایی که از پشت تفنگم میبینمش، وقتی که میجنگم میبینمش، که آنجا دیگر جنگی نه، تفنگی نه، زوری نه تا به زور براندازی. میبینمش که آنجا دیگر سرمایه کار را قیچی نمی کند، کس را کسی اجیر نمیگیرد. آنجا دیگر نیاز را با نان در جنگ نمیبینی. اندیشه ها و پنجه ها و رباط ها میسازند از نان و شادی و دانش و زیبایی هر آنچه را که بخواهی. اما دیگر در هیچ کارخانه نمیسازند نه قفلی، نه گاو صندوقی، نه دستبندی، نه کلاهخودی. آنجا دیگر پلیسی و آخوندی نمیبینی مگر صورتک‌هایشان را در باغ وحش پارک محله. بنشین تا با تو بگویم از دنیای آرزویم. دنیایی که نام قشنگش را هر شب بر دیوار خانه‌های فولاد شهر و زورآباد می‌نویسند. نامی که هر صبح عزمی دوباره در دلمان نقش می‌کند. نامی که هر روز بوزینه‌ها آن را با فرچه‌هایی چون ریش‌ها و کینه‌هایشان سیاه پوش میکنند. اما نام قشنگ دنیایم از زیر آن سیاهی ها هم میگوید آنجا هر جا که میروی زیبا شهر است، با مردمی گشاد دل، با خانه‌هایی سرشار از عشق و دوستی. دیوار خانه ها تازه اگر دیواری باشد گلبافه های اطلسی و شمشادند که مرزهای نازک خوشبختی را نشانه میکنند. آنجا صفای عشق از بند زور و زر، از پیلی دروغ و ریاکاری آزاد است. زن یار و مرد یار هر دو برابر افسانه نیستیم. باور کن این حقیقتی انسانی است. بنشین تا با تو بگویم از دنیای آرزویم. دنیایی که روز اول مهر با آرزوی آمدنش هر سال در 100,000 شهر چراغانی، در بیشمار کارخانه، خیابان، میدان جشن و سرور جهانی برپا می‌کنیم. دنیایی که زیر سوسوی فانوس معدن می‌بینم آسمان چراغانش را. دنیایی که در کویر خشک نفسگیر می‌بینمش به سبزی جنگل‌ها، می‌بینمش به سرخی مشعل‌ها.
آنجا من و تو یاریم، آنجا من و تو با همه یارانیم. با من نگو کجاست، همین جاست یار من. دنیای آرزوی من و تو همین دنیاست، روی همین زمین سفتی که زیر پای ماست. تنها باید که زیر رو شود، آری باید که زیر رو شود. هرچه زودتر با دست ما که ساخته ایم و میسازیم باید که زیر رو شود هرچه زودتر. بگذار تا باز هم با تو بگویم از دنیای آرزویم. از بازماندگان آبانم، شعرم صدام جاودانم. من یک از هزارانم، پایان شیرین داستانم. مست شلاقیم که خوردم و پیروز زندانیم که بردن. شعله خاشاکیم که گفتن پشت به زندگی رو به دشمن. 2 الف کوه پروندم، کس را گل رخ در بندم. خون سیاوشم، کمان آرشم، پروازیم که پر زد رفت. تابش ناگریز نورم، رویش ناگزیر بذرم. ریشه دارم استوارم، من درخت امید وطن. بچه کارم گمنامم، پینه دست رویام. فصل اتحاد کردانم، خون ندام سلطانم. خشکی قلب یه دریا، چنبال بریده یه پروازم. سیلی صورت سربازم، تیره تو سینه اهوازم. فقر بلوچم، کولبر کردم، زبان مادری عربم ترکم. من پسر ایرانم، بختیاریم، نماد جرأت. قهر خودم، من ترس شمام، قاضی وطن، عدل انتقام. برزخ خودم، وحشت شمام، سرباز حقم، مرگ افتخار. من خروش یه خشمم، غیزم، ریزش یه صدم، سیلم از درون یه رنگم. طفلم لطیف مثل مرگم، شعرم ایول بشکن. قانون نداریم، قول میدم خوابی رو آروم نذاریم. قول میدم کمتر تا اون نباشیم، متحد میشیم و با اتون فراریم. بده به من، بده ایران مال منه، بده به من. بده این خاک مال منه، بده به من. بده ویران شده همش، بده که من خودم میسازمش. بده به من، بده ایران مال منه، بده به من. بده این خاک مال منه، بده به من. بده ویران شده همش، بده که من خودم میسازمش. تو این خاک ریشم، بمیرم هم رو ورق زاده میشم. منم تعبیر کابوس خواب این شهر، زنجیر ظلم میشه پاره بیشتر. من قطره سرخ تو چشماتم، اشک مادرای داغ دارم. خونابه خوزستانم، بنزینم، شعله یابانم. اخطار کشتار بعد وضعیت، گلوله شلیک تو سر جمعیت. من خونه زیر پوتینم، خورش دلوینم با طعم کریزک. کلی خط رو بدن، همو قربانی با سر تو لجن. زخ تو کمر وقت تو سرم، همونی هم که هر وقت پر زد، هر وقت حرف زد. سیستم مورفین زد تو رگم، دوختن هی نخ رو لبم دود کرد. سوختم مثل جنگل و زاگرس، قانونت فوت کرد. از تک تک خونا که ریختی و خوردی، گذشته یه دریا آب از سرم. میسوزم تو این جهنم ولی میزنم بیرون خاکستر. من جاودانم تو این چرخ تکرار، زاده جنگم به دست اجبار. پشت اتحاد تو صورت ظلمم، از شمال و جنوب تا قلب تهران. پایبند خاک و عهد و پیمان، امید به یأسم تو بطن زندان. سرود دردم، غروب تلخم، روشنگرم روی سطح کیهان. غیظم، بمبم، مینه زیر پا، تلخی و خشمم با رخ بین قاب. فریاد یه نسل غرق زیر آب، کینه کهنم از عمق سینه ها. ایول بشکن، قانون نداریم، قول میدم خوابی آروم نذاریم. قول میدم کمتر تا اون نباشیم، متحد میشیم و با تون فراری. بده به من، بده ایران مال منه، بده به من. بده این خاک مال منه، بده به من. بده ویران شده همش، بده که من خودم میسازمش. بده به من، بده ایران مال منه، بده به من. بده این خاک مال منه، بده به من. بده ویران شده همش، بده که من خودم میسازمش. شعلم زاده شلیک خودته، ما شهرم نیزارم. من راویم و تاریخ خود شعر، یادار که مرگ نسیانم. یادار که مرگ نسیانم. هی جانیان، خون از دل ما میخوری، قد میکشی اما چه سود. طوفان بیاید قامت بیریشه ها خواهد شکست. با خون فرزند خودم در کوچه ها خواهم نوشت. دستی اگر بر ما زنید، دست شما خواهد شکست.
هی دار میزنید و جار میزنید و داغ میزنید و حبس، اما بدانید این قفس در انتها خواهد شکست. هی خاک میکنید و خاک میشویم و خاک میخوریم به ترس که شیشه عمر شما به دست ما خواهد شکست، به دست ما خواهد شکست.